امشب در 24 سرنوشت جمهوری اسلامی موضوع دیدار نتانیاهو و ترامپ در کاخ سفید. אני בדרכי לוושינגטון לפגישה עם ידידנו נשיא ארצות הברית. انتشار گزارش‌ها از تلاش اسرائیل برای سرنگونی حکومت ایران. ترامپ میگه واشنگتن در حال مذاکرات بسیار جدی با تهرانه. رزمایش سپر بحرین با حضور کشورهای شورای همکاری خلیج فارس. در سایه تنش‌های منطقه‌ای همگرایی نظامی کشورهای عرب محک می‌خوره. و گزارش اختصاصی ایران اینترنشنال از حضور شبه نظامیان عراقی در ایران. فرمانده هشت شبی اعزام نیرو برای مقابله با حمله زمینی آمریکا رو تایید کرد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری آمریکا میگه مذاکرات بسیار جدی با جمهوری اسلامی در جریانه، اما برای رسیدن به توافق زمان زیادی وجود نداره. دونالد ترامپ گفته اگه مذاکرات به نتیجه نرسه، آمریکا به اقدامات نظامی بسیار قدرتمندتر برمیگرده. همزمان بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل پیش از سفرش به واشنگتن گفته حکومت ایران در رأس گفتگوهاش با ترامپ. آقای ترامپ کمی پیشتر در هواپیمای ایرفورس وان در مسیر سفرش به میشیگان گفت به درخواست میانجی‌ها حملات روز جمعه را متوقف کرده تا فرصت دوباره‌ای به دیپلماسی داده بشه. مقامات ایران هم از طریق واسطه‌هایشان و هم مستقیم درخواست دیدار کردن و حالا داریم با هم گفتگو می‌کنیم. گفتگوهای خوبی داریم و باید ببینیم چه می‌شود. فکر می‌کنم شانس خوبی وجود داره که به نتیجه‌ای برسیم. اگه برسیم خیلی خوب. اگه نرسیم برمیگردیم به همون کاری که تا 2 روز پیش انجام میدادیم. ایران در 14 روز گذشته ضربات سنگینی خورده. اونها خیلی محترمانه از ما خواستن لطفاً متوقف شوید. بیاید مذاکره کنیم. حالا در همین مرحله هستیم و باید ببینیم چه اتفاقی میفته. اگه به توافق نرسیم دوباره برمیگردیم به همون کاری که قبلا انجام میدادیم. قراره از پول خود ایران برای جبران خسارت‌هایی استفاده کنیم که ایران وارد کرده. یعنی دارایی‌های ایران که در اختیار ماست صرف پرداخت خسارت‌ها میشه. خبرنگارمون سمیرا قرایی از واشنگتن در مقابل کاخ سفید به ما پیوسته. سمیرا، به نظر میسه که این ترن هوایی داستان ایران و اسرائیل و آمریکا دوباره به یه پیچ دیگه افتاده و دوباره مسیر دیپلماسی باز شده، ولی به یاد داریم معمولاً سفرهای آقای نتانیاهو به کاخ سفید مقدمه تنش‌های جدید با ایران بوده. مسیر مذاکرات دیپلماسی باز شده، ولی شخصیت‌های اصلی این قسمت از این سریال متفاوتن با اون چیزی که اون چهره‌هایی که پیوند خوردن به مذاکرات، مثل جیدی ونس که این روزها گویی یک قدم به عقب برداشته. اون MOU یادداشت تفاهمی که او داشت پیش می‌برد کاملا از میان رفته، آتش بس از میان رفته و از آقای ونس هم خبری نیست. آقای روبیو الان داره نقش مهمتری ایفا می‌کنه. آقای نتانیاهو هم در این قسمت داره وارد داستان میشه. حضور آقای نتانیاهو اینجا بسیار مهمه. از زمانی که اینها جنگ رو آغاز کردن آمریکا و اسرائیل در کنار هم، خب اخبار بسیار زد و نقیض بود. بعد از اون راجع به مخدوش شدن رابطه آقای ترامپ و آقای نتانیاهو دیگه همه این رو میدونیم که چه اتفاقاتی افتاد و میگفتن که آقای ترامپ بارها آقای نتانیاهو رو به عناوین بدی خطاب کرده تا اینکه این تصمیم گرفته شده. هرچند آقای نتانیاهو برای آقای ترامپ اینجا نمیاد یا برای اینکه بخواد راجع به ایران صحبت کنه، مشخصا هدف سفر اینها نبوده. آقای نتانیاهو میاد که یکی از نزدیکترین و عزیزترین دوستان اسرائیل رو بخواد براش مراسم یادبود و ترحیم برگزار بکنه. سناتور لینزی گراهام قرار هست که فردا براش یک مراسم ترحیم در کلیسای جامعه واشنگتن برگزار بشه. قرار بود هفته پیش باشه، نشد. آقای نتانیاهو قرار بود اون موقع بیاد، افتاد به این سه شنبه. آقای ترامپ هم خواهد رفت. هر دو رهبر حضور خواهند داشت در کلیسای جامعه برای گرامی داشته یاد و خاطره لینزی گراهام. قبل از اون ما انتظار داریم که این دیدار انجام بشه، هرچند به شکل رسمی هنوز هیچی در اختیار ما قرار نگرفته که یعنی زمان دیدار رو اعلام بکنند. همچنان هم دیدار به روی رسانه ها تا اینجا بسته است، ولی ما انتظار داریم که قبل از اینکه برن به کلیسای جامعه بخوان اینجا در اتاق بیضی با هم ملاقات بکنند. سرفصل‌ها هم اونطور که خود آقای نتانیاهو گفته ایران هست، گسترش حلقه صلح هست و تأمین امنیت اسرائیل. اینها رو آقای نتانیاهو حالا به شکل بسیار کلی این مفاهیم صلح و امنیت و اینها رو داره بهش اشاره میکنه. اینها رو با آقای ترامپ راجعش صحبت خواهد کرد. بریم بخش از صحبت آقای نتانیاهو قبل از اینکه سوار بر بالهای صهیون راهی واشنگتن بشه رو بشنویم. فرداد.
אני בדרכי לוושינגטון לפגישה עם در راه واشنگتن هستم تا با دوستمان دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا دیدار کنم. این هشتمین دیدار من با او از زمان انتخابش برای دومین دوره ریاست جمهوریه. بیش از دیدارهای او با هر رهبر خارجی دیگری. این امتیازی بزرگ و در عین حال مسئولیتی سنگینه. تجربه‌ام به عنوان نخست وزیر به من آموخته که در چنین دوران پیچیده‌ای باید هم با قاطعیت بسیار و هم با خردمندی فراوان عمل کنیم. ما درباره همه موضوعات موجود در دستور کار گفتگو خواهیم کرد که در رأس آنها ایران قرار دارد. هدف ما البته حفظ امنیت خود و در عین حال گسترش دایره صلح در اطرافمان است. من این مأموریت را با یک هدف روشن آغاز می‌کنم: تضمین امنیت، قدرت و آینده کشور عزیزمان اسرائیل. همچنین با هدف دیگری راهی این سفر می‌شوم تا برای آخرین بار به دوستمان لینزی گراهام ادای احترام کنم. دوست واقعی من و کشور اسرائیل و یکی از بزرگترین دوستانی که اسرائیل تاکنون داشته است. فرداد، مسائلی که آقای نتانیاهو باید راجبش صحبت بکنه بسیار گوناگون. از لبنان هست. مذاکرات مستقیم ما بین اسرائیل و لبنان رو داشتیم با میانجیگری آمریکا. همینجا در واشنگتن در وزارت خارجه برگزار میشد. بحث حماس و غزه هم در جریان هست. اون ابتکاری که استیو ویتکاف اندیشیده بود برای غزه به هیچ جا نرسید. صندوقی که اینها تأسیس کرده بودند، اینها همگی هست و محل بحث قرار خواهد گرفت، ولی سرفصل بحث ایران هست. آقای ترامپ امروز به نکته مهمی اشاره کرد. در ابتدای سخن گفتم که اختلافات رسانه‌ها گزارش میدن که زیاد بوده بین طرفین، ولی امروز خیلی روشن از آقای ترامپ پرسیدن. آقای ترامپ الان در میشیگان هست، سوار ایرفورس وان میخواست که به سمت میشیگان بره. از واشنگتن دی سی از نتانیاهو پرسیدند و اینکه رابطه شما الان چطوره در رابطه با جمهوری اسلامی، و گفت بسیار به هم نزدیک هستیم، به لحاظ فکری شبیه هم فکر میکنیم، اختلاف نظر بسیار جدی هست. این پیش از آمدن آقای نتانیاهو میتونه صحبت مهمی باشه. در هفته گذشته یک دو بار راجع به آقای نتانیاهو و راجع به بحث دستگیری آقای نتانیاهو در حمایت از نتانیاهو آقای ترامپ مطالبی رو در تور سوشال منتشر کرده بود. این پس یک بخشی از داستان‌های امروز ماست. آقای نتانیاهوست، آمدنش اینجا، بحث ترحیم برای گراهام. از سمت دیگر هم خب در منطقه تحولات مربوط به مذاکرات در حال پیشرفت است. بین عمان و جمهوری اسلامی مذاکراتی برای باز کردن تنگه هرمز در جریان بوده. روشن نیست که چقدر پیشرفته و اینکه آیا جمهوری اسلامی کوتاه میاد یا نه. تمامی این اختلافاتی که در این 13 شب متوالی جنگ پیش از این 3 شب توقف جنگ مشاهدش بودیم به خاطر تنگه هرمز بود. آیا این مسئله حل شده؟ مذاکرات با عمان چطور پیش رفته؟ در جریان نیستیم. و سمتی حملات به اردن و عربستان سعودی هم ادامه داره. قریب به اتفاق کشورهای منطقه این اقدامات جمهوری اسلامی رو محکوم کردن. درگیری‌های جمهوری اسلامی با اوکراین الان هست. تهدیداتی که علیه بلغارستان کرده، علیه فرانسه کرده، علیه بریتانیا کرده، همه اینها در تئاتر خاورمیانه هم اونجا تنش‌ها رو افزایشه. اینجا نتانیاهو با آقای ترامپ خواهد نشست، ولی الان در این لحظه آقای ترامپ میگه که به خواست مذاکره کنندگان و میانجی‌ها ما میخوایم ببینیم که میتونیم به دیپلماسی یک فرصت دیگه بدیم یا نه. ممنونم از تو. سمیرا قرایی از کاخ سفید در واشنگتن دی سی. همزمان کاظم غریب‌آبادی معاون وزیر خارجه جمهوری اسلامی گفته تهران برای ادامه مذاکرات با آمریکا التماس نکرده. به گفته غریب‌آبادی در مذاکرات اسلام آباد هیئت آمریکایی طرحی با خواسته‌های افراطی ارائه کرده و تهدید کرده در صورت رد اون مذاکرات رو ترک میکنه. غریب‌آبادی در این حال گفته جمهوری اسلامی پیشنهاد عمان برای تردد کشتی‌ها در مسیر جنوبی رو هم نپذیرفته. آرام حسامی استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند و بن سبتی پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل آویو با ما هستند. آقای سبتی، در آستانه سفر آقای نتانیاهو به واشنگتن به نظرتون چه چیزی او میتونه از رئیس جمهوری آمریکا به دست بیاره در مقابله با ایران؟ ببینید، در این بازدید و دیدار بسیاری از موضوعاتی که با اسرائیل ربط دارن و همینطور با جمهوری اسلامی آخرش ربط دارن میتونه روی میز باشه. بحث سوریه و لبنان خیلی مهم هست در وهله اول و فوری بودنش، چون مثلا یک عده‌ای در واشنگتن در کنار آقای ترامپ درخواست میکنن ازش که فشار بیاره روی اسرائیل که اسرائیل از لبنان عقب نشینی کنه. ما دیدیم که رئیس جمهور لبنان اونجا بود، با ایشون دیدار کرد. همینطور با رئیس جمهور سوریه ایشون روابط خوبی داره. در مورد حماس و همینطور عقب نشینی از غزه هم ممکنه این موضوعات پیش بیاد و
یک عده هستن در آمریکا که میخوان اسرائیل رو در این موارد تحت فشار بذارن. از طرفی اسرائیل باز شدن خیلی از گره ها رو واقعا در ضربه زدن به جمهوری اسلامی میبینه. اگر مثلا جمهوری اسلامی دوباره ضربه سختی بخوره و یک اجازه‌ای مثلا باشه، حالا اسرائیل به تنهایی کاملا که نمیشه، ولی با حمایت آمریکا یا اینکه با هم در واقع در یک عملیاتی شرکت بکنن بر ضد عوامل جمهوری اسلامی در خود خاک ایران، خب این میتونه تمام مسائل مثلا دوباره حزب الله رو به عقب بزنه، مسئله عقب نشینی از لبنان رو به کناری بزنه، اون قراردادی که با لبنان باید بشه رو تقویت میکنه و همینطور مسئله سعودی هم این موضوع باید باشه، چون ما میبینیم که از نظر صلح و قرارداد با سعودی این موضوع هم عقب رفت به خاطر جمهوری اسلامی. و آیا آقای ترامپ میخواد مثلا یه پیشنهاد جدیدی در این مورد بذاره روی میز؟ اینها همه آخر برمیگرده به موضوع برخورد با جمهوری اسلامی. آقای حسامی، یکم شبیه گرامافون خراب شده داریم میشیم با این وضعیت. هی رولر کوستر میره بالا، به مذاکره میرسن، دوباره میره پایین. سوزن خورده. به کجا به نظرتون خواهد بله، به نظرتون کجا خواهد رسید این ترن هوایی؟ بالاخره در اون اوج نظامیش به یک راه حل آمریکا خواهد رسید، احتمالاً با تغییر حکومت یا تغییر داخلی در نظام جمهوری اسلامی، یا بالاخره این مذاکرات به جای میرسن؟ والا بازیگرا زیاد عوض نشدن ولی رویکرد عوض شده، همجوری که تو گزارش هم گفتید. اگر این شلکنسفکن جنگ و دیپلماسی برای این مبناست که کشورها دست خودشون رو نشون بدن که چه کاری میتونن بکنن و چه کاری نمیتونن بکنن، کاملا به نظر من مشخص شده. هم اسرائیل دست خودش نشون داده، هم آمریکا، هم جمهوری اسلامی. اینکه کشورهای منطقه هم دارن تقاضا میکنن که آتش بس، به خاطر که اهرمایی که به عنوان اهرم فشار بر علیه اونا استفاده میشه از طرف جمهوری اسلامی و مخصوصا تنگه هرمز و حملات پیاپی، اینو همه رو برمیگردونه به راه دیپلماسی. حتی جنگ هم شما اگه بکنید، حتی اگه کسی مغلوبم بشه تا یه حدی، باز باید برگردید سر دیپلماسی و اینو حلش کنید. ولی من فکر کنم یه تفاوت اینجا وجود داره. اگر هدف نتانیاهو یا اسرائیل رژیم چنج هست، تعریف مشخصی نه اسرائیل نه آمریکا از این رژیم چنج دارن به نظر من. بنابراین این خودش مسئله است. یعنی اگر مسئله مهار کردن مسئله اتمیه یا الان مسئله آمریکا فقط تنگه هرمزه، ایناست که باعث میشه که شلکنسفکن انجام بشه، اونی که گفتید صفحه سوزن خورده است دیگه. آقای سبتی، به نظر شما آیا این تغییر رژیم واقعاً یک استراتژی کلانه که اسرائیل به طور فعال دنبالشه، یا یکی از اون گزینه‌هاست که اگر بشود هم خوب خواهد بود؟ نه، ببینید، اسرائیل واقعا این موضوع رو تعقیب می‌کرد و شاید هم دوباره خواهد کرد، چون واقعا به عنوان یک کشوری که در این محله دیوانه‌وار خاورمیانه زندگی میکنه و من به عنوان واقعا یک ایرانی که در ایرانی زاده شدم ولی در اسرائیل هستم، اینو به خوبی میشه احساس کرد. واقعا اون ضررها و اون نیش‌هایی که جمهوری اسلامی به اسرائیل میزنه، آمریکا هیچ وقت نمیتونه درک کنه. بله، ممکنه مثلا 2 نفر جانی گاهی وقتا میخوان یه حمله‌ای بکنن در نیویورک یا مثلا به همکاران شما خواستن حمله کنن، از این مسائل بله، ولی اگر جون یه مملکتی به خاطر جمهوری اسلامی در خطر باشه، خب این اسرائیل که واقعا در خطر هست مسلماً میخواد یک تغییر رویه، تغییر روح، تغییر روش در اون کشور، در ایران به وجود میاره، هم برای مردم ایران، هم برای اسرائیل، هم برای خاورمیانه. ببینید، موضوع حمله به کشورهای عرب اصلا کی باور میکرد که از اون روزخونی هایی در تهران که من یادمه که میشستن سنی ها رو مثلا لعنت میکردن، ببخشید، بعد ما بعد از 40 سال حکومت خامنه‌ای ببینیم که این زهر واقعا چجور پاشیده شده و واقعا به این کشورها حمله میکنن. مسئله فقط مسئله اسرائیل نیست الان، و متاسفانه آمریکا چون از اینجا دوره، خب احساس نمیکنه این ضررها رو، این
این ماهیت جمهوری اسلامی رو و مثلا میخواد با موضوع تکنیکال تنگه هرمز موضوع رو حل کنه. در واقع مسئله جمهوری اسلامی حتی مسئله اتمی هم نیست. امروز اسرائیل به این نتیجه رسیده که وقتی ماهیت جمهوری اسلامی تروریستی هست، خب فردا موشک، پس فردا کلاشنیکوف، روز بعد هم هسته‌ایه. به هر حال میخوان یک چیزهایی رو بندازن به روی دشمنشون که باید نابود بشه در نظر اونها و ما میبینیم با خود مردم ایران هم چه میکنن. پس به هر حال اسرائیل همچین تصمیمی رو داره. بله، ببخشید گمان کردم حرفتون تمام شده، ولی آقای حسامی تغییر رژیم در هر کشوری بالاخره یک نقشه راه میخواد دیگه. خیلی اقدام تنها فیزیکی مثل نابودی تأسیسات هسته‌ای نیستش که بگیم خیلی خب فلان هواپیما رو با فلان اندازه بمب میبریم میندازیم اونجا نابود خواهد شد. هزار تا تغییر هستش که به مردم روی زمین، به اپوزیسیون، به همه اینها متصل و مرتبط هست. مثلا در مورد سوریه به یاد داریم، حالا موفق نشدن اون اوایل، ولی ارتش آزاد سوریه رو بالاخره کشورهای غربی کمک کردن. ولی در مورد ایران هیچ نقشه راهی هم مطرح حتی نمی‌کنن. چه میشه تصور کرد که به کجا خواهد رفت، چه شکلی اگر قرار تغییر رژیم صورت بگیره صورت میگیره؟ کاملا یکی از بزرگترین عوامل تغییر رژیم نوع حکومتی که باش سرکار داریده و بعد همونجور که میدونید تجربه عراق، تجربه لیبی، تجربه افغانستان و تجربه سوریه، اینا تجربه‌های متفاوته ولی درسای مشابهی توش هست که شما چجوری میتونید حتی اگر این کارا میخواد انجام بدید یک کار بزرگ عظیم فرسایشی هست که ممکنه سالها، دهه‌ها طول بکشه. بنابراین این حرف آسونه، اما همونجور که بهتون گفتم یادتون باشه 2-3 دفعه ترامپ گفته که رژیم چنج انجام شده، ما یه سری رو زدیم یه سری رو کشتیم، رژیم چنج انجام شده. این که میگم تعاریفم مشخص نیست. بنابراین کاملا من باید موافقم، نه تنها روش و استراتژی در کار نیست مگر شما هدفشون فروپاشی از داخل باشه یا کودتای داخل باشه که اونم نه جنگ 12 روزه، نه جنگ 38 روزه، نه این جنگ 14-15 روزه این کار انجام داده. بعدم اون در واقع political will، اراده سیاسی که بایستی باشه که آمریکا بتونه دنبال اینو بیاره، من نمیبینم، چون از طریق هوا این امکان پذیر نیست. یعنی هوایی امکان پذیر نیست. اینجاست که شما مسئله مذاکره جنگ رو به نظر من هدف الان باز کردن تنگه هرمز و این فشاری که بستن تنگه هرمز و حملات جمهوری اسلامی داره به در واقع کشورهای منطقه و ایابوزها به نفتکشان وارد میکنه باشه و این راه حل نظامی من نمیبینم واقعا. تنها راه حل دیپلماسیه و این رو من درسته ایران یا جمهوری اسلامی خطر بالفعل برای اسرائیل، اما نتانیاهو واسش فرق نمیکنه ایران بشه سوریه یا بشه عراق یا بشه افغانستان، به شرطی که بدون دسترسی به تسلیحات اتمی ندارن، موشک ندارن یا این رژیم نمیتونه دیگه اون حمله رو انجام بده. ولی من دارم میگم حتی با حزب الله موفق نبوده اسرائیل، با حماس هنوز راه حل سیاسی پیدا نکردن. بنابراین این معادله بهش عوامل مشخص مشکلتری اضافه شده تا فقط جمهوری اسلامی. آقای سبتی، به نظر شما رویکرد اسرائیل و آمریکا در مقابل ایران یک رویکرد سیاره، یعنی دائم داره تغییر میکنه؟ چون خیلی از سرخط خبرها هر هفته عوض میشه. مثلا میگن آقای ترامپ از آقای نتانیاهو خیلی ناراضیه به خاطر اینکه فلان کار رو کرده، یا الان در هواپیمای ایرفورس وان گفته که کسی مثل نتانیاهو نمیتونه به من بگه به ترک‌ها میتونم جنگنده‌های F-35 بفروشم یا نه. آیا واقعا اینطوریه در مورد ایران، یا به نظرتون یک نقشه راه بزرگی هستش که در اون اول کار سرش توافق کردن و الان جزئیات دیگه خیلی مهم نیست؟ نه، من فکر میکنم این برنامه حداقل در مورد اسرائیل دائمی هست و برمیگردم به صحبت‌های مهمون عزیزتون. نه، اینطور نیست که اسرائیل فقط بخواد خودش رو از یه خطری دور کنه، چون این خطر تروریسم چه به داخل ایران باشه به ما هم دوباره برمیگرده و به خاطر همین اسرائیل واقعا میخواد که تغییر رژیم بده. ببینید مثلا اسرائیل در طول جنگ میخواست بیشتر ژنرال‌های بیشتری از سپاه رو از بین ببره و متاسفانه یک عده ترسو مثل اینکه در واشنگتن
پیش اومدن و با آقای ترامپ گفتن بله رژیم عوض شده، ولی کی الان اونجا هست؟ در مورد خوبش مثلا آقای قالیباف مذاکره کننده است. آقای قالیباف وقتی اسرائیل به تاریخش نگاه میکنه، این کسیه که دانشجوها رو از بالای پشت بوم انداخته پایین، کسی که دانشجوی خودش رو میندازه پایین، پس چه کاری میخواد به سر اسرائیل بیاره؟ بله یک عده خوش خط و خالتر هستن که اونها میان جلو میشینن و عقب‌تر ما میدونیم کیا هستن، حالا وحیدی باشه، مجتبی، ببینید همش صحبت از انتقام میزنه. برای آمریکایی ها متاسفانه این قیمت بنزین و چیزهای واقعا ماده‌ای اینها مهمتر هست، پس اونها عقب کشیدن، ولی در واقع اسرائیل اصلا نمیخواست عقب بکشه و میخواست ادامه بده تا وقتی که رژیم آنچنان تضعیف بشه که مردم یک قدرت رو در دست بگیرن، خودشون کسایی که میخوان حالا از بیرون باشن، اعمال معتدلتر، دموکراتیکتر، و یا از داخل خود ایران بالاخره هستن هنوز کسایی. و ببینید موساد این همه سال در ایران نیست که فقط بخواد 4 جا رو منفجر کنه، بالاخره میخواستن به یه راه حلی برسن. متاسفانه آمریکا حتما باید با همچین کشور کوچیکی مثل اسرائیل همراهی کنه و اگر وقتی همراهی نمیکنن بالاخره به قول معروف زور ما هم تا یه حدی میرسه. متاسفانه همراهی نکردن و هم مردم ایران گیر کردن با این رژیم به اصطلاح جدید که هیچ گلی هم به سر هیچ کدوم از ماها نزده و بدتر شده و خود ما هم و آمریکا هم با این موضوعها درگیر شدیم. ممنونم از هر دو شما آقایون. بن سبتی، پژوهشگر ایران اسرائیل از تل آویو و آرام اسامی، استاد علوم سیاسی کالج مونتگومری از مریلند. یکی از فرماندهان ارشد 8 شعبی به ایران اینترنشنال گفته بخشی از این گروه شبه نظامی عراقی با هدف مقابله با حمله زمینی احتمالی آمریکا به خاک ایران به جنوب ایران اعزام شده. این فرمانده گفته که این تصمیم در پی افزایش تنش‌های نظامی در منطقه گرفته شده و اونو امری کاملا طبیعی دونست. به گفته این فرمانده این افراد به عنوان بخشی از ساختار رسمی 8 شعبی به ایران اعزام نشدند، بلکه به دلایل اعتقادی و ایدئولوژیک و در حمایت از جمهوری اسلامی در ایران حضور دارند. در همین حال وزارت دفاع عربستان سعودی اعلام کرده پدافند هوایی این کشور در ساعات گذشته چند پهپاد رو که از خاک عراق پرتاب شده بودند رهگیری و منهدم کردند. سخنگوی وزارت دفاع عربستان گفته که هدف این پهپادها حمله به تأسیسات نفتی در مناطق شرقی و ریاض بوده و تاکید کرده این حملات رو شبه نظامیان وابسته به جمهوری اسلامی انجام دادند. فرزین کرباسی، تحلیلگر سیاسی و روزنامه‌نگار از سلیمانیه، به ما پیوسته. آقای کرباسی، همین تازگی بودش که نخست وزیر عراق به واشنگتن سفر کرد و در این حال داریم می‌بینیم که هنوز تحرکات گروه‌های شبه نظامی مورد حمایت ایران در عراق تأثیرات معناداری داره، چه در این گزارشی که نیروهای 8 شعبی برای حمله احتمالی زمینی آمریکا خودشون آماده کردن، چه این حملات به تأسیسات سعودی. بله، در واقع این کاربرد 8 شعبی برای جمهوری اسلامی یک تغییری درش حاصل شده، یعنی مثل سابق به صورت رسمی، یعنی خیلی واضح و روشن این گروه های 8 شعبی که مثل آقای خزعلی، آقای هادی آمری و گروه های دیگه الان دیگه اینجوری عمل نمی کنن، بلکه همونطوری که گفتن به صورت خودجوش، یعنی این کسایی که از نظر اعتقادی، یعنی این بار رو از روی دوش این گروه ها برداشتن و از بدنه این گروه ها و بدنه تندروی این گروه ها در واقع برای کارهای خودشون دارن استفاده میکنن. مثلا همین حضورشون در ایران در واقع برای هم اینجوری که خودشون گفتن برای دفاع از جمهوری اسلامی هست و البته از نظر من مهمتر برای دفاع از جمهوری اسلامی در مقابل مردم. یعنی اینها چند ماهی هست، یعنی این حضور جدیدی نیست، چند ماهی هست که در ایست بازرسی ها و در شهرها حضور دارن و به ارعاب مردم و وحشت آفرینی در بین مردم دارن اقدام میکنن و اون بخشی که در داخل خاک عراق هستن، من بارها اینو اعلام کردم، تقریبا 2 ماهی هست که جمهوری اسلامی این گروه ها رو به صورت گروه های کوچک بین 10 تا 15 نفر با امکانات
لازم مثل درون هایی که سریع پرتاب بکنن و پراکنده میشن و اینا دیگه غیب میشن در این صحراها و جاهایی که در عراق هست. به کشورهای همسایه حمله میکنن و به عنوان مقاومت اسلامی در واقع به جمهوری اسلامی کمک میکنن. در واقع هشت شعبی برای جمهوری اسلامی یکی از اون برگه هایی هست که الان داره ازش استفاده میکنه، هم برای داخل ایران و هم برای ضربه زدن به منافع آمریکا و کشورهای منطقه. آقای کرباسی، اگر این تنش‌ها با آمریکا همینطور بیشتر بشه و جمهوری اسلامی مستاصل خودش رو بیابه، چقدر فکر میکنید که پای عراق هم به یک جنگ تمام عیار احیانا کشیده خواهد شد؟ چون نه تنها در جنوب گروه‌های شیعه مثل هشت شعبی هستن، در شمال هم در اقلیم خب دیدیم جمهوری اسلامی در این هفته‌های اخیر به شدت حمله کرده به اونجا، تنش‌ها اونجا هم بالا هست. آیا فکر میکنید که یک جنگ بزرگ تمام عیار با ایران عراق رو هم وارد خواهد کرد؟ 100% شک نکنید. یعنی این کارهایی که جمهوری اسلامی الان داره در منطقه انجام میده، همین امروز اقلیم کردستان و احزاب کردستان رو تهدید کردن، خیلی واضح روشن گفتن که ما به همه حمله میکنیم و از کسی گذر نمیکنیم، عبور نمیکنیم و همه رو میکشیم. این خیلی واضح مشخص. برای مسئله عراق هم جمهوری اسلامی این بخشی از این گروه‌های نیابتی که قسم خورده هستن و اصلا تارپود وجودشون از جمهوری اسلامی هست، اعلام کردن به عنوان مقاومت اسلامی که ما نه به گوش به دولت عراق داریم و نه برامون مهمه که آمریکا چی فکر میکنه، بلکه اگر به منافع ایران حمله بشه ما همزمان با جمهوری اسلامی می جنگیم. و این تهدیدها در واقع به نظر من دولت عراق نمیتونه تاب بیاره در مقابل این حجم از مشکلاتی که در روبروش هست، به خاطر اینکه دولت آقای زیدی درسته حمایت آمریکا رو داره ولی قدرت واقعی در دست آقای زیدی نیست. قدرت واقعی در دست همین گروه‌های تشکیل دهنده هشت شعبی هست که اگر در لحظه‌ای بخوان واقعاً کاری رو انجام بدن که به ضرر آمریکا و به نفع جمهوری اسلامی باشه، قدرتی نیست که در مقابل اون مقاومت بکنه. برای همین من فکر می‌کنم عراق یکی از اون کشورهایی هست که مستقیما درگیر این جنگ خواهد شد و مشکل بسیار بزرگی در منطقه ایجاد میشه. ممنونم از شما. فرزین کرباسی، تحلیلگر سیاسی و روزنامه‌نگار از سلیمانیه. در ادامه افزایش تنش در منطقه، نیروهای مسلح کشورهای عضو شورای همکاری خلیج فارس رزمایش مشترکی با نام سپر بحرین رو به میزبانی بحرین برگزار می‌کنند. نیروی دفاعی بحرین گفته این رزمایش با هدف تقویت هماهنگی نظامی میان اعضای شورای همکاری، تبادل تجربیات میدانی و ارزیابی سازوکارهای همکاری دفاعی مشترک انجام میشه. بر اساس این بیانیه، ارتقاء آمادگی رزمی، تمرین برنامه‌ریزی عملیات مشترک و یکسانسازی مفاهیم عملیاتی از اهداف اصلی این رزمایشه. هوشنگ حسنیاری، کارشناس خاورمیانه و امور نظامی از کانادا با ماست. آقای حسنیاری، پیش از زاویه سیاسیش از زاویه عملیاتیش ازتون بپرسم، اصلا در این وضعیت نابسامان ناامن آبهای خلیج فارس و دریای عمان چطور چنین مانوری میشه صورت بگیره در این لحظه؟ درود بر شما جناب فرخزاد، ملت شریک، شجاع و تاریخ‌ساز ایران. حرف شما کاملا درسته که آبهای خلیج فارس پر تلاطم‌اند، ولی خب انجام این رزمایش اول یک پیام سیاسی داره و بعد پیام نظامی. پیام سیاسیش خب مشخص، نظامیش این هست که کشورهای ششگانه شورای همکاری خلیج فارس اینها چندان رزمایشی با هم در گذشته نداشتن که همه شرکت بکنن، همه با یک هدف. امروز جمهوری اسلامی توانسته اینها رو به دور هم جمع بکنه و این امکان رو فراهم بکنه. معنای این رزمایش اجباراً به خاطر مشکلات منطقه و حضور نظامی اجباراً به این معنا نیست که از کل توانایی‌های دارایی‌های نظامی خود استفاده می‌کنن. به احتمال بسیار زیاد از نیروی هوایی استفاده می‌کنن، پدافندها رو آزمایش می‌کنند، تا حدی از بخش کوچکی از نیروی دریایی خود به خصوص در مناطق دورتر از ایران این فعالیت‌ها رو انجام میدن.
به خاطر اینکه نشان بدهند که آیا توانایی این رو دارن، اون یک پارچگی پدافندی که از اون در گذشته صحبت میشد واقعا وجود خارجی داره، آیا توانایی این رو داره که هواپیماهای هشدار زودهنگام اینها کارشون رو درست انجام بدن و در نتیجه انجام بدهن اون چه رو که شاید یک رزمایش نه ابتدایی نه عالی، میانه‌ای رو برگزار کنن که میتونه باز کننده راه باشه برای رزمایش‌های گسترده‌تر در آینده نه چندان دور، اگر که مسئله جمهوری اسلامی حل بشه. ولی بیشتر از هماهنگی‌های نظامی که میدونم حوزه تخصصی شما هم هست، این کشورها تنش‌های سیاسی با هم دیگه دارن. امارات با عربستان، عربستان با قطر، قطر با امارات. حالا سعی میکنن یک راپروشمانی ایجاد بکنه، ولی میدونیم که دره‌های بزرگی هم بین اونها وجود داره. آیا فکر میکنید که در مقابل یک دشمن مشترکی مثل جمهوری اسلامی میتونن فائق بیان بر این موضوعات؟ این بخش از سخنان شما خیلی مهمه و بر واقعیات متکی. من روی کشورهای ششگانه کار کردم، در این کشورها بودم. این مشکلات سیاسی و به نوعی حتی می شود گفت مسابقه‌ای که بین این کشورها وجود داشته و تا حد بسیار زیادی امروز کمرنگ شده به خاطر شرایط موجود، این واقعیت داره. خب سال 2017 که قطر رو بیرون کردن از شورا، قرار بود که حتی با قطر وارد جنگ شوند و یا اینکه در مورد اینکه بانک شورا رو در بانک مرکزی شورا رو در کدوم کشور بنا بنهند و غیره و غیره، این مشکلات وجود داشته. منتها چیزی که خیلی مهمه اینه که هرچند این شورایی که در سال 1981 میلادی به وجود اومده در بطن جنگ جمهوری اسلامی با عراق و تحولات بعد از انقلاب اسلامی خمینی، از اون زمان کوشش بسیاری شد که بر این مشکلات فائق بیان. یکی از کشورهایی که خیلی کوشش کرد در این زمینه سلطان سابق عمان بود، سلطان قابوس، که موفق نشد یک اتحادی رو بین این کشورها فراتر از خواسته های اقتصادی، به خصوص در زمینه سیاسی که شما اشاره کردیم و همینطور در زمینه امنیتی، ضمن اینکه هر یک از این کشورها بتونن شخصیت مستقل خود رو داشته باشند. منتها امروز شرایط با 30-40 سال پیش کاملا متفاوت شده. می‌بینیم که این کشورها به این نتیجه قطعی رسیدن که برای ادامه حیات و توسعه اقتصادی، توسعه سیاسی و همینطور تجاری خود بایستی به دور هم جمع بشن. اون مشکلاتی رو که دارن بین خود، مسابقاتی رو که دارن و رقابت‌هایی رو که دارن، اونها رو کنار بگذارن برای یک هدف بزرگتر که عبارت باشد از به وجود آوردن یک شورا و احتمالاً در آینده اتحادیه‌ای که بتواند منافع این کشورها رو تأمین بکنه، که در منطقه خلیج فارس و چه در خارج و به طور کلی در روابط بین الملل با کشورهای قدرتمند. بنابراین به نظر من درس بزرگی از این گرفتن، هرچند کشوری مثل قطر همچنان در پی این هست که به نوعی جمهوری اسلامی رو کمک بکنه که از این بزنگاه به سلامت خارج بشه، و یا خود عمان که البته جمهوری اسلامی با رفتاری که با این دو کشور از جمله کشورهای دیگر کرد، اینها رو وادار به تفکر دوباره کرد در مورد اون برنامه‌هایی که بایستی برای آینده بریزن و به خصوص خروج از اون رقابت‌ها و مشکلاتی که در گذشته داشتن. ممنونم از شما. هوشنگ حسنیاری، کارشناس خاورمیانه و امور نظامی از کانادا. تنش میان جمهوری اسلامی و اوکراین بر سر حمله به یک کشتی ایرانی در دریای خزر بالا گرفته. عباس عراقچی تهدید کرده این حمله بی پاسخ نمیمونه و گفته اوکراین به خواست اسرائیل و برای کشاندن اروپا به جنگ دست به این حمله زده. در مقابل وزیر خارجه اوکراین تهدیدهای تهران رو بی اساس خونده و جمهوری اسلامی رو همدست مستقیم روسیه در جنگ اوکراین معرفی کرده. سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی هم حمله اوکراین به یک شناور ایرانی در دریای خزر رو ماجراجویی خطرناک خونده.
پیشتر هم بلغارستان اجازه استفاده از فرودگاه صوفیه برای استقرار و استفاده هواپیماهای آمریکایی جهت پشتیبانی از تجاوز نظامیشون علیه ایران این اجازه رو داده بوده. خب این اقدام مغایر با اصول بنیادین منشور مبانی حقوق بین الملل و میتواند به عنوان مصداق عمل تجاوزکارانه باشه طبق قطعنامه 3314 مجمع عمومی سازمان ملل متحد. حتما همه طرف‌هایی که خودشون رو به نوعی حامی و پشتیبان رژیم اوکراین میدونن باید در این زمینه پاسخگو باشن. اساساً رفتار رئیس جمهور اوکراین یادآور رفتار آنارشیست هایی است که در آستانه جنگ جهانی اول اقدامات نمایشی و بسیار خطرناکی انجام دادن که تبعاتش دامنگیر همه اروپا شد. حسین علیزاده تحلیلگر مسائل بین‌المللی از لندن به ما پیوسته. آقای علیزاده، از نظر فنی میشه حدس زد که شاید جمهوری اسلامی توان اقدام تلافی جویانه علیه اوکراین رو داشته باشه، چون بالاخره اسرائیل رو بهش حمله کردن، تا قبرس حمله کردن، دست کم شرق اوکراین هم کم و بیش میتونه در آستانه موشک‌ها یا پهپادهای جمهوری اسلامی قرار بگیره. اما آیا از نظر سیاسی به نظر شما جمهوری اسلامی چنین پهنای باندی رو الان داره که یک جبهه جدیدی در اروپا هم باز کنه؟ خب خیلی پرسش خوب و جالبی است، به دلیل اینکه تا همینجا جمهوری اسلامی به 10 کشور منطقه حمله کرده. حالا میزانش فرق داشته، از آذربایجان و ترکیه و عراق و اردن 4 کشور، 6 کشور عربی خلیج فارس، 10 کشور. الان فقط اوکراین رو شما نام نیارید، اوکراین، بریتانیا و بلغارستان، یعنی 3 کشوری که اروپایی هستند، به اضافه اون 10 کشور میشه 13 اونا حالا جزء اتحادیه اروپا یا تو ناتو هستن، یه ذره معادلهشون فرق میکنه با اوکراین به گمانم، نه؟ 100 البته. ولی میخوام بگم تعداد کشورهایی رو که داره تهدید میکنه بالاست و اینها به رهبره یه زمانی میتوانن که یک ائتلافی در کنار دونالد ترامپ بپیوندن. اما در خصوص اوکراین خب مسئله بسیار جالبه. بذارید من یه نکته مهمی رو دست بگذارم. جمهوری اسلامی آقای علی خامنه‌ای پیش از در اواخر سخنرانی آخرش گفته بود که اگه جنگی رخ بدهد، همین جنگ 40 روزه که رخ داد، میتوان ظرفیت این رو داره که جنگ منطقه‌ای باشه. اگر الان دامنه درگیری‌های ایران و اوکراین بالا بگیرد، من تشخیصم این هستش که ما فراتر از جنگ منطقه‌ای، یعنی منطقه خلیج خاورمیانه، به جنگ بین مناطق دچار میشویم. یعنی منطقه خاورمیانه و منطقه خاور اروپا، شرق اروپا. وقت شما تصور کنید که یک کشور یگانه تک درگیری ایجاد دچار درگیری بشود که هم در منطقه خاورمیانه مثلا با 10 کشور، هم در شرق اروپا دچار جنگ بشود، این دیگه بسیار هولناکه. یعنی جبهه‌های بسیار زیاد داره باز میشه برای جمهوری اسلامی. 100 البته برای تهران زیانبار است، اما برای روسیه سودآور هست، چون روسیه میخواد یک کشور دیگه کنارش بیسته علیه اوکراین و دامنه جنگ بالا بگیره. ایران که نمیتونه نفت بفروشه، روسیه نفت خودش رو میفروشه و سود میبره. بنابراین در صورت بالا گرفتن نزاع تهران، ایران و اوکراین، این ظرفیت وجود داره که جنگ بین مناطق اتفاق بیفتد، فراتر از جنگ منطقه‌ای. چقدر فکر میکنید که ممکنه، حالا روسیه رو به عنوان نیابتی نمیشه گفت چون برادر بزرگتره به شکلی برای جمهوری اسلامی، ولی چقدر ممکنه اگر بخواد حمله علیه اوکراین انجام بده به واسطه روسیه، مثلا حالا با تجهیزات ایرانی انجام بده و بگه این بازخورد ماست به حمله به کشتی ما در دریای خزر؟ همه چی متصور هستش، یعنی چه به این که توسط روسیه پاسخ بدن، چه مستقیما پاسخ بدن. منتها چون
اوکراین مستقیما این اقدام رو انجام داده و از یک فاصله بسیار بلندی هم هستش این عملیات رو انجام داده، عملیات هم ضربه زده و کشته گرفته، قاعدتاً بایستی تهران هم در همون سطح پاسخ بده، بگی که من توان پاسخگویی دارم، این فاصله دراز و مثلا خسارت گرفتن، خسارت جانی گرفتن. قاعدتاً میبایستی اولویت تهران وقتی که میگه پاسخگو میکنیم اوکراین رو باید به این ترتیب باشه. خب محاسبات نظامی و نظامیگران هستش که شاید موضوع رو به طریق دیگه، مثلا انفجاری در خاک اوکراین اتفاق بیفته، عملیات تروریستی انجام بشه، پاسخ رو طور دیگری بدهن، این هم محتمل هستش. ممنونم از شما. حسین علیزاده، تحلیلگر مسائل بین‌الملل از لندن با ما. همزمان با 46مین سالگرد درگذشت محمد رضا شاه پهلوی، شماری از ایرانیان خارج از کشور در بیش از 10 شهر جهان تجمع برگزار کردند. در نیویورک هم مراسمی به یاد آخرین پادشاه ایران و با محور بررسی کارنامه اقتصادی او برگزار شد. اردوان روزبه از این مراسم گزارش میده. 46مین سالمرگ محمد رضا شاه پهلوی، پادشاه فقید ایران، اینجا یادمان او در شهر نیویورک در حال برگزاری هستش. برگزار کننده یعنی مؤسسه 100مین سال سلطنت پهلوی، میزبان برنامه از ایرانیان مقیم منطقه و همچنین بسیاری از ایرانیان از شهرها و حتی از کانادا دعوت کرد تا در کنار همدیگه در این سالگرد به فعالیت‌ها و پرونده کاری آخرین پادشاه ایران یعنی پادشاه فقید ایران بپردازند. در این برنامه سخنران‌ها و مدعوین با اشاره به جستارهای تاریخی، مقایسه بین رژیم جمهوری اسلامی و پادشاهی در ایران به طرح موضوع پرداختند و بسیاری از مدعوین که بخش عمده از اونها یهودیان ایرانی مقیم منطقه بودند به این گفت و شنود همراه شدند. در کنار من فرزان سیدی از حزب ایران نوین هستش. میخوام از شما خواهش کنم به من بگید دستاوردهای خاندان پهلوی دقیقاً چه چیزی بوده؟ در 100مین سال سلبریشن خاندان ایرانساز پهلوی دیدیم که کارنامه رضا شاه کبیر و کارنامه محمد رضا شاه پهلوی آریامه در ساخت ایران، بنیانسازی اقتصاد، بنیانسازی فرهنگ و بنیانسازی اقتصاد و دانش، علم و رونق زندگی بوده. همونطور که همونجور شاهنشاه آریامه همیشه گفتن هر یک ایرانی یک شاهه و کار ایشون این بود که شاهنشاه و ما زندگیمون رونق پیدا بکنه و این کارنامه رو نسلی دید که هیچ وقت شاهنشاه آریامه و رضا شاه رو ندید. برای همینه که میگن نسلی که هرگز ندید عاشق شاهنشاهی آریامه شد و عاشق شاهنشاهی رضا شاه کبیر شد. آریامه یعنی وطن پرستی، شاهنشاه یعنی وطن پرستی، رضا شاه دوم یعنی وطن پرستی. روح پهلوی زنده است در خاندان ایرانساز پهلوی و ما نمیشینیم تا ایران رو پس بگیریم تا مردم حکومت خودشون رو انتخاب بکنن و دوباره دست به دست هم ایران رو بسازیم. بسیاری در این میهمانی، در واقع در این یادمان، یاد کردن از شاهزاده رضا پهلوی که تداوم خاندان پهلوی میدونن و آنچه که امروز اتفاق میفته به رغم فضاسازی هایی که جمهوری اسلامی میکنه، بر این باور هستن که میتونه حضور شاهزاده رضا پهلوی یک تداوم برای یک پارچگی مردم ایران آینده‌ای بهتر باشه. در برنامه 46مین یادمان پادشاه فقید ایران اینجا در نیویورک، من اردوان روزبه. ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. اجازه بدید برنامه رو با تصاویری زنده از میلفورد در میشیگان به پایان ببریم، جایی که آقای ترامپ لحظات پیش سخنرانیش رو شروع کرد. پیش از رسیدنش به میشیگان در هواپیمای ایرفورس وان در مورد چانه‌زنی‌ها با تهران صحبت کرد و ابراز امیدواری کرد که به نتیجه برسه. برنامه رو با همین تصاویر به پایان میبریم.